زنی که دنیا قضاوتش کرد اما اون هرگز نشکست. سلام و ناماچکا به همه شما دوستای عزیز. در این ویدیو میخوایم در مورد زنی صحبت کنیم که با یک تصمیم عجیبش در سن 19 سالگی به خاطر پول و شهرت خودش رو در معرض بدرفتاری‌ها و قضاوت‌های عجیب و غریب مردم قرار داد. سانی لئونه، قربانی شهرت یا معمار سرنوشت خودش، وقتی 19 ساله شد تصمیمی گرفت که آینده‌ش رو تغییر داد و جهان رو بر علیه خودش کرد و همه مردم دنیا همیشه قضاوتش کردند. اون به دنیای سرگرمی بزرگسالان وارد شد و سالها در اونجا فعالیت کرد و به خاطر چهره زیبا و هنرش در بازیگری خیلی هم موفق بود و بعدش اتفاقایی براش افتاد که از اونجا بیرون اومد و وارد بزرگترین صنعت سینمایی دنیا شد. نه با عذرخواهی و نه با اشک، بلکه با لبخند. مردم هند از دیدنش خشمگین شده بودند و به خیابون‌ها اومدن. عکس‌ها و ماکت‌هاش رو به آتش کشیدند و اونو تهدید به مرگ کردند و ازش خواستن که به جایی بره که ازش اومده. این داستان یه زن معمولی نیست، بلکه جنجالی ترین بازیگری بالیووده. قبل از این که بریم سراغ ادامه ویدیو، اگه به این طور ویدیوها علاقه‌مندید حتما کانال رو سابسکرایب کنید. لایک و هیجان افزایی هم یادتون نره. این کار هیچ هزینه‌ای براتون نداره، ولی به ما خیلی کمک میکنه که تا دوباره اوج بگیریم و خانواده‌مون بزرگتر بشه. در سال 1981 در شهر سارنیا در کانادا، در خانواده هندی تبار با ریشه‌های سیک، دختری به دنیا آمد که اسمش رو کارن گذاشتن. کارن جیت وورا. پدر و مادرش مهاجران هندی بودن که با چمدون‌هایی پر از آرزو به کانادا رفته بودن. کودکی کارن ساده بود. نه ثروت چشمگیری داشت، نه فقر تحقیر کننده‌ای. اما یه چیز همیشه در سینه‌اش میسوخت. احساس می‌کرد در دو دنیای متفاوت زندگی می‌کنه. در خانه دختر یک خانواده سنتی سیک بود و بیرون از خانه نوجوان کانادایی که می‌خواست نفس بکشه. اون عاشق ورزش بود، به ویژه هاکی. آرزوش این بود که مشهور بشه، اونقدر که همه بشناسنش. در 13 سالگی اتفاق افتاد که مسیر زندگیش رو برای همیشه تغییر داد. پدرش درگذشت، خانواده‌اش از هم پاشید، مادرش دوباره ازدواج کرد. کارن که حالا نوجوانی تنها بود، به آمریکا سفر کرد، به فلوریدا، پیش خالش. فلوریدا، آفتاب، آزادی و دختری 18 ساله که دیگه نمیخواست کارن باشه. دقیقاً کسی نمیدونه که چه اتفاقی افتاد. خودش هم درباره‌اش زیاد حرف نمیزنه. اما در اواخر دهه 90 کارن جیت وورا ناپدید شد و سان لئونه ظهور کرد. ورودش به صنعت تصاویر بزرگسالان نه از سر اجبار بود و نه از سر فقر مطلق و فقط به خاطر ثروت و شهرت بود. ولی به چه قیمتی؟ اون بعداً در مصاحبه گفت که این انتخاب خودش بوده. اما آیا واقعاً کسی در 18 سالگی بدون تبعات میتونه چنین انتخابی بکنه؟ این سوالیه که هنوز جواب نداره. در طول یک دهه اون به یکی از چهره‌های شناخته شده این صنعت تبدیل شد. پول داشت، استقلال داشت، اما یه چیز نداشت: آرامش. زندگی عاطفی سانی مثل خودش پر از تلاطم بود. مت آیرلند اولین رابطه جدیش بود. مردی از همون دنیای بزرگسالان، رابطه‌ای که چند سال طول کشید اما سرانجام به جایی نرسید. نه دعوا نه جنجال، فقط دو نفر که فهمیدن مسیرشون جداست. بعد از اون جی مارتین اومد، رابطه‌ای کوتاه‌تر اما پر از سر و صدا. مردی که ادعا کرد سانی اونو ترک کرده. سانی هیچ وقت دربارش حرفی نزد، همون سکوت مرموز همیشگی. اما یه نفر بود که داستانش با بقیه فرق داشت: نیک مالون، کارگردانی که سانی رو نه به عنوان یک چهره بلکه به عنوان یک انسان میدید. رابطه‌شون طولانی بود، نزدیک به ازدواج رسیدن، اما چیزی در آخرین لحظه شکست و در آخر نیک از ازدواج منصرف شد و اونو برای همیشه ترک کرد. سانی یک بار گفت که اون جدایی دردناکترین تجربه عاطفیش بوده. بعد از نیک، سانی مدت‌ها تنها بود، نه به خاطر اینکه کسی نمیخواستش، بلکه انگار خودش دیگه نمیخواست وارد رابطه بشه و میخواست به خودش استراحت عاطفی بده. تا اینکه دنیل وبر اومد. آشنایی سانی و دنیل مثل فیلم‌های رمانتیک نبود. یک مهمونی ساده، یه مکالمه معمولی، اما دنیل کاری کرد که هیچ مرد دیگه‌ای نکرده بود. سوال پرسید، نه درباره کارش، نه درباره گذشتش.
درباره خود سانی. دانیل وبر اهل ایالات متحده آمریکا بود. اون نوازنده، خواننده، تهیه کننده موسیقی و مدیر برنامه‌های سانی لئونه هم بوده. نکته جالب اینجاست که دانیل زمانی با سانی آشنا شد که سانی هنوز در صنعت فیلم‌های بزرگسالان فعالیت می‌کرد. اونها حدود سال 2008 با همدیگه آشنا شدند و بعد از مدتی رابطه در سال 2011 ازدواج کردند. سانی بعد از حضورش در برنامه معروف بیگ باس و ورود به سینمای هند، مسیر حرفه‌ای خودش رو به سمت بالیوود تغییر داد. خود سانی در چند مصاحبه گفته که دانیل از همون ابتدا از تصمیم‌ها و گذشته اون آگاه بوده و با وجود فشارها و حاشیه‌ها در کنار اون مونده و هرگز ترکش نکرده. به همین دلیل بسیاری از طرفداران سانی دانیل رو یکی از مهمترین افراد در موفقیت و تغییر مسیر زندگی اون میدونن. سانی گفته که اون اولین مردی بود که وقتی نگاه میکرد احساس نمیکردم داره یک تصویر رو میبینه. احساس میکردم داره یک نفر واقعی رو میبینه. در سال 2011 مراسمی ساده بدون تجملات، درست برعکس اونچه که دنیا از سانی انتظار داشت. جالب اینه که دانیل بعد از ازدواجش مدیریت کارهای سانی رو هم به دست گرفت. بعضیا گفتن که داره از زنش سوء استفاده میکنه، اما سانی گفت که اون تنها کسیه که واقعاً به جای من فکر میکنه. رابطه‌شون با همه فشارها، با همه نفرت‌های بیرونی و طوفان‌ها هنوز هم پابرجا هستش. در میان همه مردانی که از زندگی سانی گذشتن، یک نفر باهاش موند. ازدواجی که خیلی‌ها پیش بینی می‌کردن که شکست می‌خوره، اما هنوز هم ادامه داره. دانیل نه تنها همسر، بلکه مدیر، حامی و سپر سانی در برابر طوفانی شد که داشت میومد. در سال 2011 یک برنامه تلویزیونی واقعیت نما در هند خانه پر از بازیگر و سلبریتی و ناگهان اعلام شد که یک مهمان ویژه وارد خانه میشه. وقتی سانی لئونه از دربارش شد، نیمی از هند مبهوت موند، نیم دیگه آتش گرفت. روزنامه‌ها تیتر آتشین زدن، روحانیون فریاد زدن، سیاستمداران خواستار اخراجش شدن، مردم عادی در خیابان‌ها اعتراض کردند، اما اون فقط لبخند زد. مدیران سینما به جای اینکه از این طوفان فرار کنن، فرصت طلایی برای خودشون دیدن و یک کارگردان برجسته باهاش تماس گرفت و پیشنهادی بهش داد که هیچ کس انتظارش رو نداشت. نقش اول یک فیلم بزرگ. ورود سانی به سینمای هند مثل انداختن یک سنگ در برکه‌ای آرام بود. موج‌ها تمامی نداشتن. فیلم اولش در گیشه موفق شد. موسیقیش روی همه لب‌ها بود. اما پشت پرده چی می‌گذشت؟ کارگردانا می‌خواستن از نام اون استفاده کنن، نه از استعدادش. نقشایی که بهش میدادن سطحی بودن، نقشای تزیینی و بیشتر صحنه‌های غیر اخلاقی. انگار که اون یک ابزار بود برای فروش بیشتر، نه یک بازیگر. سانی سعی کرد اثبات کنه که میتونه بازی کنه. در چند فیلم جدی نقش گرفت. منتقدانش سخت بودن، مردم سخت‌تر. فیلمی که با انتظار زیاد اکران شد، در گیشه شکست خورد. منتقدان نوشتن که بازیش مصنوعیه. مردم گفتن که اون لایق سینمای هند نیست. اما چیزی عجیب در این ماجرا بود. فیلم‌هایی که با اون بودن، حتی اگه بد هم بودن، خیلی دیده می‌شدن. نامش فروش زیادی داشت. چند سال بعد از ورودش به بالیوود، یک خبرنگار هندی روبروش نشست. مصاحبه‌ای که قرار بود ساده باشه، نبود. خبرنگار با لحنی که پشتش قضاوت پنهان بود ازش پرسید: آیا از گذشتت پشیمانی؟ سانی سکوتی کوتاه داشت و بعد جمله‌ای گفت که هند رو به لرزه درآورد. اون گفت: نه، من از هیچ چیزی پشیمون نیستم. اون انتخاب‌ها منو ساختن. اونها بخشی از زندگی من هستن. فردای اون روز، اون دیگه فقط یک بازیگر جنجالی نبود. برای نیمی از مردم هند دشمن شده بود. برای نیمی دیگر اما قهرمانی که جرأت داشت که حقیقت رو بگه. گروه‌های مذهبی خواستن که فیلم‌هاش ممنوع بشه. برخی سینماها از اکران آثارش سر باز زدن، اما سانی همچنان جلوی دوربین رفت. اونچه که دوربین‌ها نشان نمی‌دادن سنگین‌تر بود. نامه‌های تهدیدآمیز، توهین‌های آنلاین که هر شب مثل سیل می‌اومدن، مردمی که عکساشو آتش می‌زدند و مادرش که به شدت نگران جانش در هند بود. یک بار در مصاحبه‌ای نادر و صادقانه گفت: وقتی در هند راه میرم احساس می‌کنم همه دارن نگام می‌کنن، نه به خاطر اینکه بازیگرم، بلکه به خاطر اینکه قضاوتم می‌کنن. اما چیزی در چشماش بود که شبیه شکستن نبود، شبیه خستگی بود. خستگی کسی که سالهاست با طوفان میرقصه. سانی لئونه در هند فقط یک بازیگر نیست، اون یک رقصنده هم هست و نه از اون رقصنده‌های معمولی،
وقتی اولین ترانه‌اش با رقص در سینمای هند منتشر شد، اتفاق عجیبی افتاد. همون مردمی که اونو قضاوت می‌کردن، در خانه‌هایشان داشتن رقصشو تماشا می‌کردن. همون ترانه‌ها در عروسی‌های هندی پخش می‌شد. در مهمانی‌ها، خیابان‌ها، حرکات رقص ثانی چیزی داشت که توضیحش سخته. نه فقط زیبایی جسمانی، یک کنترل، دقت و یک حضور که دوربین‌ها رو مجذوب می‌کرد. کارگردانا فهمیدن که حتی اگه فیلم ضعیف باشه، یک صحنه رقص با ثانی فیلمو نجات میده. ترانه‌هایی که ثانی در اونها رقصید، یکی بعد از دیگری رکورد بازدید رو شکستن. میلیون‌ها بازدید گرفتن. 10 میلیون، گاهی بیشتر از کل فیلم. تناقض بزرگ هند اینجاست که داستان ثانی به یک معمای واقعی تبدیل شد. مردمی که در روز اونو محکوم می‌کردن، در شب ترانه‌هاش رو گوش می‌دادن. سیاستمدارانی که خواستار ممنوعیت کارش بودن، بچه‌هاشون با موسیقی اون می‌رقصیدن. رسانه‌هایی که تیترهای آتشین علیهش می‌زدن، همون رسانه‌ها بیشترین بازدید رو از محتوای مرتبط با اون می‌گرفتن. ثانی این تناقض رو می‌دید. یک بار با لبخندی تلخ گفت: هند از من متنفره، اما نمیتونه از من چشم برداره. شاید این صادقانه ترین توصیف از رابطه یک ملت با یک زن باشه که تا به حال شنیدید. ملکه‌ای که تاجش رو خودش ساخت. رقص برای ثانی فقط یک مهارت نبود، یک زبان بود. زبانی که فراتر از قضاوت، گذشته و فراتر از همه اون نامه‌های تهدیدآمیز حرف می‌زد. وقتی ثانی می‌رقصید، دیگه اون زن با اون گذشته نبود. فقط یک زن بود و موسیقی و لحظه‌ای که هیچ کس نمیتونست ازش بگیره. و شاید این مرموزترین بخش داستان ثانی باشه. زنی که دنیا خواست نابودش کنه، اما اون به جاش فقط رقصید. در میان همه این طوفان‌ها، ثانی و شوهرش دانیل تصمیمی گرفتن که دنیا رو دوباره شگفت زده کردن. اونها به فرزندخواندگی روی آوردن. ثانی خواست مادر شدن رو تجربه کنه. دختر کوچکی از هند رو به فرزندخواندگی قبول کردند و بعدش دوقلوهایی رو از طریق رحم جایگزین به دنیا آوردن. 3 فرزند، خونه‌ای در بمبئی و زنی که حالا نه فقط سانی لیونه بازیگر بلکه مادر هم هست. شاید این بخش از زندگیش صادقانه ترین بخش باشه. دوری از دوربین‌ها، آرامشی که به سختی به دست اومده بود و زن مرموزی که هنوز هم داره ادامه میده. ثانی امروز در بمبئی زندگی میکنه، کنار دانیل و فرزنداش. اون شرکت تولید محتوای خودش رو داره، یک برند آرایشی که به طرز شگفت‌انگیزی موفق شده. حضورش در فیلم‌ها ادامه داره، هرچند که دیگه اون طوفان گذشته نیست. اما یک سوال هنوز هم در هوا معلقه و در ذهن همه مردم در حرکته. آیا ثانی لیونه به خاطر شهرت خودش رو قربانی کرد یا دنیا از زنی که جرأت داشت خودش باشه انتقام گرفت و همیشه زندگی حالش رو با گذشته‌اش قضاوت کرد؟ شاید جواب این سوال جایی میان اون لبخند همیشگیش و اون خستگی پنهان در چشماش باشه. داستان اون هنوز تموم نشده. هرگز هم ساده نبوده. زنی که در 2 قدمی فروپاشی بود ولی هنوز هم ایستاده. این شاید بزرگترین نقشی باشه که اون تا به حال بازی کرده. خب دوستای عزیز، در پایان بهم بگید که آیا تا حالا فیلم‌ها و رقص‌های اون رو دیدید؟ کدوم فیلم و صحنه رقصش رو بیشتر دوست دارید و باهاش خاطره دارید؟ حتما در کامنت‌ها با من و بقیه دوستاتون به اشتراک بذارید. اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک و هیجان افزایی کنید و برای دوستاتونم بفرستید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.